طولی 4 سال است که جمعیت سهامی کشاده کامرسبانک در جمهوری تاجیکستان فعالیت دارد و عملیات بانکی را با پول ملی و اسعار خارجی انجام می‌دهد. در شهر پنجکن باشد از سال 2019 فعالیتش به راه مانده شده است. کامرسبانک یکی از بانک‌های اینوواسیونی بوده در شهر پنجکن 3 مرکز خدمت رسانی دارد. فعالیت کامرسبانک در شهر پنجکن خیلی نظررس است. در مرکزهای خدمت رسانی جوانان و بانوان با مقصد خدمت شایسته به خلق سیر حرکت و پرکارند. معامله خوبی کارمندان با مزاجان، پیشنهاد قرض‌های امتیازناک فایزشان پست بانکی، راه آسان انتقال مبلغ از خارج کشور توسط نظام خدمت رسانی فوری برتری‌هایی میباشند که دقت ساکنان را به خود جلب میکنند. سال روان بخشیده به سنه‌های تاریخی کشور در این بانک اقدام انتقال مبلغ برای هوسمندکنی مزاجان راه اندازی گردید. دور اول این تدبیر بخشیده به روز وحدت ملی خاطرمان گذشت. زیاده از 40 نفر مزاجان این بانک ساکنان شهر پنجکن صاحب تحفه‌های گوناگون اسباب‌های روزگار گردیدند. دور دوم اقدام انتقال مبلغ روز تجلیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان گذرانده شد که شاهجازی این تدبیر یک خانه 2 حجره‌دار در شهر دوشنبه و 3 راحت 2 چیپته‌دار به شهر دبی امارات متحده عرب بود. یکی از ساکنان شهر پنجکن صاحب راحت به دبی گردید. در این باره دیرکتور مرکز خدمت رسانی کامرسبانک در شهر پنجکن شرف شریف چنین اطلاع داد. کامرسبانک تاجیکستان بخشیده به 30مین سالگرد استقلالت دولتی جمهوری تاجیکستان اقدام انتقال مبلغ را جاری نموده بود که خوشبختانه امروز این آزمون جنببست گردید و شکرگزار هستیم که یکی از ساکنان شهر پنجکن یکی از تحفه‌های اساسی این آزمون را به دست آورد. این هم باشد راحت به شهر افسانه‌ای دبی می باشد. ما کارمندان جمعیت سهامی کشاده کامرسبانک تاجیکستان از صمیم قلب علیبایف مقصود جان را با این شاه جایزه تبریک میکنیم و امیدوار هستیم که در آینده با خدمت رسانی های اینوواسیونی خود با خدمت رسانی نو خود با مزاجان شهر ناحیه پنجکن خدمت نموده آنها را قناعتمند نگردانیم. باوری کامل دارم که مقصود جان از تماشای شهر افسانه‌ای دبی با یک جهان تصورات و با یک جهان تاثیرات زیاد به شهر ما برمیگردند. امروز کامرسبانک تاجیکستان زیاده از 10 کارمند دارد در شهر پنجکن و با خدمت رسانی ها با پیشنهاد نمودن قرض ها با فایز پست و گرفتن انتقال های مبلغ از دولت های خارجه خلق و ناحیه شهر پنجکن خدمت میرساند. کامرسبانک تاجیکستان آماده است کارمندان نو گیرد و به اهالی خدمت رساند. در آینده در نظر است که باز این گونه اقدام ها از طرف کامرسبانک تاجیکستان جاری کرده شود. هوسمند گرداندن مزاجان اعتماد و باوری را به بانک می‌افزاید. من علیبایف مقصود ساکن شهر پنجکن میباشم. 1 سال است که از کامرسبانک تاجیکستان استفاده برم. از این همکاری با کامرسبانک تاجیکستان خیلی شادم. من یکی از تحفه‌های بهترین راحت به دبی را گرفتم. من از کامرسبانک جمهوری تاجیکستان می‌نداد هستم. تمام می‌خواهم که با همراهی تقایم به شهر دبی روم. باوری داریم مقصود از دبی با تاثیرات‌های بوی رنگین برمیگردد و در صفحه خاطراتش این اقدام نظررس کامرسبانک ابدی نقش می‌بندد. امروز به خاطر صاحب استقلالی کشور نظام بانکی رشد کرده مناسبت سازگار زمانوی خدمت رسانی بین الخلقی در آن جاری گردید. کامرسبانک نیز گرچند بانک نوتأسیس است میکوشد نفوذ خود را همچون تشکیلات مالیوی استوار نماید و فعالیت ثمرناک و رقابت پذیر داشته باشد. گزارش فیروزه عبدالزاده اسماعیل جان خلف برای برنامه پیغام.